سلام، شبتون بخیر. اینجا شب البته. نمیدونم موقعی که ویدیو رو شروع میکنید به دیدن جای شما روزه یا شبه، ولی امیدوارم که هر ساعتی از روز که از حالتون خوب باشه. سلام، حالتون چطورین؟ خوبین؟ خیلی خوش اومدین به یک گوشه از خونه ما. خیلی خوشحالم واقعا که شماها هستین. چطورین؟ اه. خوبین؟ خب بگو بویرون یکم یکم بیافن. یکم گرم کنیم موتورمون رو، بعد شروع کنیم در مورد حرف. اوکی. خب بگو چی کار کردی؟ چطور بودی این هفته؟ از ویدیوی قبلی تا الان چطور بودی؟ از کجاش بگم؟ از کجاش بگم واقعا؟ آقا من این یک هفته 10 روز گذشته به صورت مداوم نانستاپ سردرد داشتم. با سردرد میخوابیدم، با سردرد پا میشدم. خیلی من میگرن عصبی دارم. این هفته خیلی اذیت بودم. الان بهترم. یه تصمیمایی گرفتم مهم. اینکه یکم ورزش کنم، یکم آب بیشتری بخورم، چون من اصلا آب نمیخورم. شاید باورتون نشه ولی هفته بیاد و بره شاید یه لیوان آب بخورم. تصمیمای خوب بر خودم گرفتم. آره، خیلی خطرناک میتونه باشه این آب آره. نخوردن. اگه اینا بذارن اعصاب من سر جاش باشه من سردرد نمیشم. این اعصاب. اعصاب منه این ها. اعصاب منه. بله دیگه. آره. قبول داره. خوبه. دوست دارم. مجبورم، میدونی دیگه، ناخنگیر و اینا. تو خب چطور گذشت؟ من این هفته خب یه دوره خیلی پرتنشی رو ما گذروندیم، تو خودت خبر داریم. فشار از جاهای مختلف اومد، ولی به تدریج دارم بهتر میشم. الان هنوز تا شرایط آرمانیم فاصله دارم، ولی دارم بهتر میشم. بازم مثل همیشه دیگه، مم. هر کاری که شما بکنید در بهترین شرایط هم که باشی، بازم یه جاهایی آره پیک واقعا. میزنه، استرس میاد سراغت. ولی دارم بهتر میشم. در یه کمی اوضاع احوالم داره بهتر میشه و امیدوارم به تدریج هر روز بتونم نزدیکتر بشم به اون حالی که خوبه و به شرط مم. استاندارد و ثابت اصطلاحا الان برسم. یعنی حالت بهتره؟ مثلا از نسبت به 10 روز پیش حالت 10 روز بهتره؟ آره، نسبت درش پیش خیلی آه. بهترم. 10 روز آره خیلی بهتر. خداوند شکرت. آره واقعا حالم. شما چطورین؟ چه خبرها؟ کجا هستین؟ به این خونه ما. بفرمایید طور بفرمایین. بقرآن. تو به قرآن بفرمایین. خب بریم. بفرمایین. چه خوابی دیده برامون نمیدونم. خب از اونجایی که خودم کردم که لعنت بر خودم باد، گفتم بیایم یک دونه این کار کنیم، خودمون رو به چالش بکشیم. مثلا یک موضوعی رو من میدونم به تو نمیگم، همون روز میگم و برعکسش. حالا ایشون نوبت ایشونه. ببینیم چی کار کرده. چی کار کرده. چه آره. سوال سختی. نه سوال سختی نیست در واقع. اه، یک مقدمه من بخوام بگم در مورد چیزی که میخوام مطرح بکنم، اه، به صورت کلی اینجوریه که وقتی تو جامعه ما صحبت از احساس میکنیم، وقتی از بروز احساس صحبت میکنیم، از اینکه یک انسان احساساتی مثلا میبینیم، تصویری که در ذهن ما شکل میگیره یه خانومه. حالا اگه نگم یه زن، یه خانومه. یعنی در واقع اه، جنس لطیف میگن بهش، نمیدونم اسم دقیقش رو چی باید بگم که نه بی احترامی باشه و معنای کامل کلمه رو هم برسونه. مثلا وقتی میگی من یه آدمی دیدم خیلی احساساتی بود، عمدتا تو ذهن ما یه خانم شکل میگیره که حالا ممکنه در مثلا سمت معشوقگی باشه، در نقش مادری باشه یا در نقش همسری باشه. درست. منتها چیزی که من الان میخوام در موردش صحبت کنم مرد هاست. مرد هاست در واقع اون ستمی که باورهای نادرست به مردها روا کرده و مردها رو از اون وجه انسانیشون، از اون وجه احساساتیشون یه مقدار دور کرده به نظر من. هفته پیش تو ویدیوی پیش تو یه سوال صمیم مطرح کردی که مم. مامانتو بیشتر دوست داری یا باباتو دوست داری. خب این سوالی بود که تقریبا هم از پسرها پرسیده میشه هم از دخترها. منتها من میخوام الان چیزی رو بگم که بیشتر بیشتر که منظورم تقریبا میتونم بگم 100% اوقات با پسرها طرف حساب این حرف بودن، گفته بودن و آسیبی هم که دیدن عمدتا پسرها و بعد طبیعتا مردهای آینده بودن که باش بودن. و
اون جمله این بوده که مرد که گریه نمیکنه. مرد که گریه نمیکنه. چرا مرد نباید گریه کنه؟ آره آره مردا باید گریه کنن. مردا گاهی اوقات دوست دارن گریه کنن. برای من پیش اومده، یعنی یه وقتی احساس کردم تنها دوای دردم تو اون لحظه‌ای که دیگه چیزی نمونده از فشار منفجر بشم اینه که یه جایی پیدا کنم برم داد بزنم، یه مقدار گریه کنم و بعد یکم آروم میگیرم، مثل کسی که یه مسافت خیلی طولانی رو شنا کرده، انگار مثلا برای نجات جونش بوده، خب و هم. بعد به یک ساحل آرامشی رسیده، یه جایی که میگه خب الان دیگه من اینجا کسی نیست که آسیب ببینه، به من آسیب بزنه، یا مثلا دیگه غرق نمیشم. به پشت میفته رو ساحل، به آسمون نگاه میکنه و انگار که میگه جون به در بردم، دیگه نمیمیرم. هم. این به نظرم خیلی ستم بزرگی بود که به ما مردها شد. به نظرم هنوزم این حرف هست بین مردم. میگن هنوزم میگن، آره هنوزم هنوزم. متاسفانه میگن، ولی شاید کمتر کسی متوجه باشه که این چه آسیبی میتونه بهت بزنه، چه هم. آسیبی به یه بچه داره میزنه، چه باری رو چه دوشش باری رو میذاره، دوشش چه میذاره. حال بدی رو بهش تزریق آره میکنه. آره. خب اگه گریه نکنه چیکار کنه؟ وقتی خب که فشار روشه چیکار آره، کنه؟ من به این موضوع کم فکر کردم، حالا تو یکم در موردش صحبت کن، اینا تو چی به نظرت میرسه در مورد این مسئله؟ به نظر من اولا که اصلا اینجور خصلت‌ها که به نظر من توی وجود آدمه، تو ذات آدمه، مثل گریه کردن، مثل خندیدن، خوشحال بودن، ترسیدن، اصلا نباید جنسیتی باشه. چه بد که جنسیتی شده. چه بد که به مردم میگن، به پسر بچه ها میگن که مرد که گریه نمیکنه. خب این وقتی بزرگ میشه این همجور آموزش میبینه که مرد نباید گریه کنه. خب وقتی بزرگ شد به یک نقطه رسید، به بنبست رسید، چجوری احساساتشو بیان آره کنه؟ دقیقا. ببین همینه دیگه. مثلا تو در نظر بگیر که بچه‌ای مثلا با پدر مادرش رفته بیرون، داره راه میره یه جایی، میدوه یه لحظه میفته زمین، دستش مثلا زخمی میشه یا هر چیزی. خب پدر مادر طبعا میدوند سمت بچه که ببینن. ببخشید وسط حرف این خیلی تکونش نده. اه، بچه میدوند سمت بچه که ببینن مثلا حالش چیه، چه اتفاقی افتاده اینا. مادر که خب مثلا بچه رو بلند میکنه، ناز نوازش میکنه، مثلا خاک پاشو میگیره یا مهم. خون دستش رو یه مقدار پاک میکنه. بچه شروع میکنه به گریه کردن دیگه. طبیعتا اولین واکنش بچه در برابر درد گریه است. آفرین دقیقا. و بعد پدرش میاد بهش میگه که بابا گریه نکن، مرد که گریه نمیکنه. خب بچه این چیزی که تو ذهنش شکل میگیره که پس برای چی من دارم گریه میکنم؟ هم. اصلا به یعنی خودش شک آره میکنه. دو تا احساس متناقض داره. آره. یه احساس مرد بودنه که خب بچه میدونه که یعنی جنسیتش با یه بچه مثلا با یه دختر فرق میکنه، اینو متوجه هست که من جنسیتم با اون فرق میکنه. این یه برچسبی که پدر بهش میزنه که تو اولا تو مردی. مهم. خب یعنی از همون اول بهش داره انگار پدری سیگنال میده که تو دیگه بچه نیستی. آها آره خب چه حرف یعنی جالبی. بچگی رو اولا داره ازش میگیره، از همون گام اول. هم. در حالی که بچه اصلا تا توی چیزی که الان ما داریم میبینیم، روانشناسی که الان وجود داره، این که بچه تا مثلا 12 13 سالگی بچه اصلا نباید توقع چجوری؟ مثلا رشد عقلی آنچنانی داشته باشی. بچه هنوز داره یاد میگیره، هنوز داره تو دنیا میگرده. این پس اولین برچسبی بود که پدر به بچه برچسب میزنه تو مردی، این تو بچه نیستی دیگه. حالا شاید طفلک مردم نباشه، بنده خدا بچه هست دیگه، هنوز خیلی کوچیکه. حالا این بحثه آره دیگه ای داره، ولی همینم اشتباهه دیگه. آره. مسئله دوم این که حالا از این قسمت که بگذریم، بچه با خودش فکر میکنه که من نباید گریه کنم، من نباید گریه کنم و اگر گریه میکنم نکنه، اگر من گریه میکنم من مرد نیستم. م. یا اینکه اگر مرده چون مرد قویه نباید گریه کنه ها. یعنی میخوام ببین من مرد که نیستم، پسر بچه هم نبودم، این تجربه رو ندارم، ولی الان اگه خودم رو بخوام تو اون حالت تصور کنم، وقتی به یه بچه بگی تو که مردی گریه نکن، حالا هر برچسبی، این بار قوی بودن رو دوش بچه میذاره.
یا لااقل تظاهر به قوی بودن. یا تظاهر به قوی بودن در این حالی که درد داره و نیاز به ابراز این درد داره، حالا هر روشی، گریه، ناراحتی. وقتی تو این بار قوی بودن رو دوش اون بچه میذاری، خب اون بچه تاب و تحمل این همه درد و نداره. بعد وقتی که نتونه خودشو بروز بده، یک جایی میزنه بیرون دیگه. همیشه همینجوری دیگه. ما وقتی احساساتمون رو نمیتونیم اون جا که وقتشه و درستشه بروز بدیم، یک جایی میزنه بیرون دیگه. آره حالا دقیقا به هر هم. شکلی، یکی آره. منزوی میشه، یکی پرخاشگر میشه، یکی خشن میشه، جفتش یکیه. آره. آره همین جوریه دیگه. ببین اون بچه درکی از این نداره. یعنی میدونی اینجوری بذار بهت بگم، بچه توی همون لحظه‌ای که پدر این حرف رو بهش میزنه، با 2 تا احساس متناقض مواجه میشه. یعنی الان دستش داره درد میکنه، بچه برای تخلیه اون فشاری که بهش اومده گریه میخواد بکنه. از اون طرف بابایه بهش میگه که تو نباید گریه کنی. یعنی بچه بین 2 تا دهانه یک گیره گیر میکنه که بابایه داره هی سفتش میکنه، هی داره اینو سفت میکنه. و خب فرض کن بچه هستی که این اتفاق براش زیاد میفته، هفته 3 بار 4 بار شاید این اتفاق بیفته، 10 بار شاید بچه بیفته زمین. بچه شر انرژی داره، میخواد حرکت کنه، میخواد بازی کنه، میخواد جنب و جوش داشته باشه. خب هی بابای این گیره رو داره سفت میکنه. این بچه میترکه. درسته. حداقل ممکن اونجا نشون نده که آقا من تحت فشارم، چون اصلا درکی از این اتفاق نداره که درونش، روانش تحت چه فشاری داره قرار میگیره. چی جالب الان من داشتم فکر میکردم، داشتی میگفتی، داشتم میگفتم اگر مثلا فکر کنین یه پسر بچه‌ای خواهرم داره، باباه به خواهره نمیگه، به دخترش نمیگه اینو. فقط این جمله مخصوص پسر بچه هاست دیگه، مرد که گریه نمیکنه. بعد ولی به دخترش اینو نمیگه. این تفاوته تو ذهن اون بچه چجوری شکل میگیره؟ یعنی پسر احساس میکنه آیا جنس برتره که نباید گریه کنه، قوی‌تر. یعنی ببین، به نظر من به صورت ناخودآگاه ما تو ذهن پسر بچه هامون اینو مینشونیم که تو قوی‌تری و نباید گریه کنی، و اونی که خواهرت دختره ضعیفتره و اون میتونه گریه کنه. و شاید این جامعه مرد سالار ما از اینجا نشأت گرفته. واقعا این که ما به پسرامون گفتیم یعنی بهشون اینو مثل چی بهش میگن، شستشوی مغزی از کودکی بهشون گفتیم تو مردی، تو قوی، تو نباید الگو گریه کنی. اشتباه بهش دادیم. آره، خانومه دختر بچه‌مون اب نداره، ضعیفه، اون میتونه گریه کنه. بعد این 2 تا جنس توی این جامعه بزرگ میشن، ازدواج میکنن با هم، وارد رابطه میشن، دوست میشن با هم دیگه. بعد اون پسر بچه‌ای که از کودکی بهش آموزش دادن که تو مردی، مرد گریه نمیکنه، خب چون فقط این ختم نمیشه به این که تو مردی نباید گریه کنی، خیلی چیزای دیگه است دیگه. آره. مثلا پسر میره نون میگیره، خب آره. این تو فرهنگ ما هست دیگه. تا موقعی که پسر خونه باشه، حالا حداقل قدیم که اینجوری بود، تا موقعی که پسر خونه باشه دختره نمیره نون بگیره. بله. چون این یه کار مردونه است. آره. آره ببین الان اینی که گفتی یه چیزی وجود داره. داشتی مثال میزدی که پسر اگه خواهر داشته باشه چه اتفاقی براش میفته. من توجه کردم به این مطلب، تعریف کردن ما از پسرها و دخترها. مثلا تو فکر کن وارد یه مهمونی میشی، با 2 تا بچت میری. مثلا فرض کن یه پسر داری، یه دختر داری. خب خانم اون خونه که میاد یا آقای اون خونه که میاد به استقبال تو، وای چه دختر قشنگی، چه دختر خوشگلی. و مثلا پسر مردی شده برای خودش. ما از همون اول داریم میگیم دختره وظیفش، نقشش در جامعه خوشگل بودنه، پسر نقشش در جامعه قوی بودنه. درست شد؟ یعنی همینجا ما داریم تو ذهن اون بچه دختره میکاریم که تو به بقیه چیزا خیلی نمیخواد توجه کنی، تو فقط کافی که خوشگل باشی. و به پسره میگیم تو فقط کافی که قوی باشی. یعنی دختره توانایی اگر یه نابغه باشه توی ریاضیات اهمیت نداره، خوشگل باید باشه.
اگه یک طراح لباس خوب باشه، مهم نیست تو باید خوشگل باشی. اگه مثلا یه آشپز خیلی خوب میتونه باشه، خوبه، ولی تو باید خوشگل باشی. یعنی اولویت رو ما اون سوزن بهترین نقطه، اون جایی که سنگ‌نورد میره دستشو میزنه زنگ میزنه، اونو میذاریم خوشگلی. برای دخترها اون برای دختر بالای بالا خوشگلیه، برای درست. مردا، برای پسر بچه‌ها اون بالای بالا قوی بودنه. یعنی تو اگه کودن باشی به پسره، تو اگر چه میدونم تنبل باشی، هر چیزی باشی، ولی اگه قوی باشی تو مرد. درست. تعریف مرد بودن قوی بودنه، زن بودن خوشگل بودنه. یعنی ما این الگو رو داریم برای بچه‌ها شکل میدیم که تو در آینده، آی پسر تو باید به این جهت حرکت کنی، دختر تو هم باید به این جهت حرکت آره. کنی. خب بعد فکر کن که مثلا دخترها با این الگو و پسرها با این الگو، با این تعریف‌ها، خب با هم وارد رابطه میشن. گفتم چه دوست باشن، چه زن و شوهر باشن، خواهر برادر باشن، بزرگ میشن، وارد جامعه میشن، با هم دیگه وارد یه رابطه میشن. خب الان 2 تا مسئله هست. خب من دارم میگم شاید این که ما پسرامون یک جامعه مرد سالار داریم که ما میگیم مرد سالار به عنوان یک زن، من خودم از دور وقتی نگاه میکنم میبینم واقعا جامعه ما یه جامعه مرد سالار. حالا خیلی خوبه، خیلی جای خوشحالیه که ما نسل جدید ما آگاهترم، واقعا نسل جدید ما آگاهتر، آره. خیلی آگاهن. خودشون یک سری چیزا رو انگار از میون برداشتن، یه سری مسائل رو بهش رسیدن که زن و مرد نداره. ولی بازم وقتی نگاه میکنی میبینی مرده حرفش انگار بیشتر باید گوش داده بشه توسط خانواده تا خانومه. چرا؟ چون مرده قوی تره دیگه. خب این تو ذهن ما خانوما هم اصلا اینجور. من خودم به عنوان یک زن توی ذهن من اینه که مرد باید قوی باشه. الان که تو اینو داری میگی من دارم فکر میکنم که اصلا خب اوکی، قوی بودن خیلی خوبه، برای مرد خوبه، برای زنم خوبه. خب اصلا این چرا باید مرد فقط قوی باشه؟ زنان هم باید خیلی قوی باشن. آره. زن اگه طنازه، اگر با احساسه، خب مردم باید اینجوری باشه، مردم باید با احساس باشه. یک سری از مشکلات شاید ما خانوما، من میگم ما خانوما برای که میتونم از جانب خودم که خانومم و شاید خانومایی که اطرافم میشناسن میتونم اینو بگم که آره. با مردها اینه که ما از مردهامون خیلی توقع داریم قوی باشن. خب باید قوی باشن، این اصلا ما تو این شکی ندارم، مرد باید قوی باشه، زنم باید قوی باشه. اما پس تکلیف اون جایی که همون سوالی که تو پرسیدی، مرد وقتی حالش بده، احساس خوبی نداره، نیاز به ضعیف بودن داره. اصلا یک جاهایی واقعا شاید مردها نیاز داشته باشن که ضعیف باشن، اصلا اون ضعیف مرده باشه، اون قوی خانومه باشه. آره، ببین کاری که این گفته میکنه با یه بچه، بذار اینجوری برات مثال بزنم. فکر کن که بچه یک صفحه خالیه که ما میایم با چیزایی که بچه از ما به عنوان پدر مادر میبینه، از جامعه، هر چی میبینه، این تصویر شروع میکنه به کامل کردن. خب فرض کن این تصویر روح و روان این بچه است. مثلا فرض کن بازی که میکنه، مثلا همکاری رو میتونه یاد بگیره یا نگیره. حالا من فرض میکنم که اینا رو داریم درست به بچه آموزش میدیم، یعنی بچه داره اینا رو یاد میگیره. مثلا همکاری رو میبینه، خب دوست داشتن رو میبینه، اینکه مثلا چجوری ارتباط برقرار کنه رو میبینه. اینا همه رو میبینه، ولی چیا رو نمیبینه؟ مثلا ابراز احساسات رو نمیبینه. چرا؟ چون تو قوی هستی، تو نباید نشون بدی که ناراحتی، درد داری، اذیت شدی. پس گریه کردن ما از روح بچه میگیریم، از این روان بچه میگیریم. درست شد؟ بیان احساسات، خب طبعا تو وقتی گریه نخواهی بکنی، یعنی بهت بگن مرد که گریه نمیکنه، میگی پس من نباید مثلا نشون بدم که احساساتی شدم، من این حالو دارم. مثلا من اگه خواهرم گریه میکنه، من یه بچه مثلا 5 6 سالم، من نباید گریه کنم. چرا؟ چون اگه خواهرم ناراحته، اگه من گریه کنم، یا من مرد نیستم، یا نشون دادم من مرد قوی نیستم، یا آدم قوی نیستم. خب یعنی این
دل نازکی رو هم داریم از بچه میگیریم دیگه، توقع داریم این بچه مثل سنگ باشه، بزرگ که شد بدترین بلاها جلو چشش میفته، اشک تو چشش جمع نشه. خب بعد تو نمیتونی تو ذات بچه که تاثیر بذاره. اون هم مثلا یه پسر بزرگ میشه یک مرد خشمگین میشه، یه برادر تندخو میشه، یک همسر بد اخلاق میشه. خب آره دیگه، درست میگی. چقدر دلم سوخت براتون. آره ما ببین خب این دائم با خودش در جنگ دیگه. آره. خب دائم با خودش در جنگ. این بچه مثلا حالا اگه یک مقدار بزرگتر میشه، فرض کن یه اتفاق بعدی تو مدرسهش میفته، یا دوستاش مثلا اذیتش میکنن، یا میشه مثلا به سن جوانی میرسه، مثلا یه رابطه عشقی داره، آسیب میبینه م، به هر علتی ها. نمیخوام بگیم که کیو اذیت میکنه، اینا به این کار نداریم. م، یه مثلا توی رابطه عشقی آسیب میبینه، یا مثلا ازدواج میکنه، مثلا با خانمش به این مسئله میخوره، خانمش یه چیزی میگه که مثلا حالش بد میشه، حالش گرفته میشه، سر کار براش مشکل پیش میاد، مشکل اقتصادی داره، تو فشار اقتصادی گیر کرده، همه اینا به ما بار روانی وارد میکنه آره. دیگه. این اصلا نمیتونه بگه که آقا من الان اذیتم، من ناراحتم، یکی بیاد به دادم برسه، یکی بیاد یکم منو نوازش کنه، من نیاز به آرامش دارم، یکی بیاد این زخمایی که به تنم وارد شده رو تیمار کنه، من حالم خوب بشه. نمیتونه بگه اینو، به زنش نمیتونه بگه، به دوست دخترش نمیتونه بگه، به پارتنرش نمیتونه بگه، به مادرش نمیتونه بگه، یا به خواهرش، فرق نمیکنه، به هر کسی که بتونه کمکش کنه، حتی به برادرش ها. ممکنه برادری داشته باشه مثلا بخواد بره پیش داداشش بشینه حرف بزنه، دو قطره اشک هم مثلا بریزه، آقا من از آن اذیتم، حالم خوب نیست الان داداش، خواهر، مادر، هر چیزی. نمیتونه اینو ابراز کنه دیگه. ما این درست. حالو ازش گرفتیم دیگه. یعنی یک مرد، یک موجود، یک انسانی داریم که نمیتونه ابراز احساسات بکنه. آره واقعا. بعد خب گفتم دیگه، این اه، جلوگیری کردن از بروز این احساسات از یه جای دیگه میزنه بیرون، آره زندگی دقیقاً. ها به هم میریزه، دقیقاً فشار میاد به آدم دیگه. دعواها تو کوچه ها میشه، توی یه لحظه آدم نمیتونه خودشو کنترل کنه. البته من یه چیز بهت بگم ها، کلا اینجور برچسب زدن، اینجور برچسب میشه دیگه، آره، اینجور چیزا رو گفتن توی فرهنگ ما متاسفانه، حالا میگم قدیم بیشتر بوده، الان بچه ها خیلی آگاه ترن، خیلی متوجه حالشون هستن، ولی زیاد بوده. برای خانوما ما زیاد داشتیم این چیزا رو ها. آره ببین مداخله مثلا می‌کنه. اه، چیزی که همیشه حالا ما خانوما وقتی دور هم جمع میشیم حرف میزنیم راجبش، اینه که مثلا وقتی یک دختری، یک خانومی که ازدواج کرده، پارتنر داره، حالا بیشتر تو جامعه سنتی تر ما، قدیمی تر، ازدواج وقتی میخواد بره با شوهرش مشکل داره، خب میره تو خانواده، اول که اصلا شهامت پیدا کنه بره بگه مشکل دارم میخوام جدا شم. اولین سوالایی که ازش میپرسن اینه که شوهرت دست به زن داره، خانوم بازه، معتاده، خسیسه، رفیق بازه. بعد این شوهره تو هیچ کدوم از این دسته ها نیست، خب مهم. و اصلا قابل تعریف نیست. تو نمیتونی بگی نه، نگاه میکنی نه، هیچ کدوم اینا نیست، ولی من در کنار این آدم خوشحال نیستم. خب اه، الان خوشحالی که تو خانواده سنتی اصلا معیار زندگی نیستش که. الان نه، ولی قدیم اینجوری بود، حداقل من تو دوره خودم که اینجوری بود دیگه. آره آره، دور الان برمون اهمیت داره دیگه، آدمای میگن زیادی. تو باید تو زندگی شاد باشی، لذت باید ببری، قبلا که اصلا اینجوری نبود. آره، و مثلا زن یا مرد، اصلا خود مرد، حالا کار اصلا زنا رو بذاریم کنار، خب مهم. خود مردها چرا باید تو این 5 تا دسته قرار بگیرن که بد باشن؟ یعنی اینقدر تعریف دم دستی از مرد زندگی بودن. آره مثل چیز میمونه، مثل این میمونه که آچار داری، آچاری که 5 تا کار انجام میده، اگه 5 تا رو انجام بده اوکی، این مرد زندگیه. نه، این کارا رو 5 تا انجام نده مرد زندگی انجام نیست. نده، آره مثلا حالا برعکسش من گفتم، اشتباه گفتم. اگه این آدمی باشه که این 5 تا خصلت رو نداشته باشه، پس مرد زندگی، یعنی میشه باش زندگی کرد. آره خیلی عجیبه. خب یعنی چی مثلا؟ مگه اه، ماشینه؟ مگر ماشین حسابه؟ بعد مثلا تو نمیتونی اینو به خانوادت بفهمونی بابا این مرد نه خسیسه، نه خانم بازه، نه فلان فلان فلان، این مرد به من احساس خوب نمیده، این مرد من درک نمیکنه، آها. احساسشو بروز نمیده، یعنی به من نمیگه دوست دارم. مثلا باور کنین من زیاد میشنوم
از اطرافی خودم که مثلا خانومه میگه که توی مثلا 50 سال داره زندگی میکنه، سن سالی ازشون گذشته، ولی مثلا خانومه میگه که من تا حالا شوهرم بهم نگفته دوستت دارم. مگه میشه؟ چجوری این همه سال زندگی کردی که شوهرت بهت نگفته دوستت دارم؟ آره خیلی سخته آره، ها. اتفاقا مثال این چیزی که گفتی من اینجا نوشتم. من اه، زرنگم. تو خوبی. صد درصد. ببین مثلا ما مادر بزرگامون که حرف می زدن، اولا که در مورد مثلا میگفتیم، مثلا فرض کن یه پدر بزرگی داشتی که فوت کرده، از مادر بزرگ میپرسیدی که چطوری بود؟ خب خیلی مهربون بود. خب خیلی آ، نمیگفتا ولی دوستمون داشت، نمیگفتا ولی دوستمون داشت. آره، از کجا مثلا میفهمیدی؟ مثلا حالا همیشه بالاخره، دستش پر بود، نمیدونم یخچالمون آره خالی نه حالا نبود. بالاخره مهربونی که حتما داشته. مثلا میدونی مثل چی میمونه؟ مثل که فرض کن مثلا زنش یه چیزی دیده تو بازار، گفته که مثلا ها من فلان پارچه دیدم، اونو میخریده ولی نمیگفته دوستت دارم. انگار میدونی. الانم خیلی ها میگن دیگه، با رفتارم که بهش نشون میدم دوستش دارم. خب آره اوکی، آره، خیلی میشنویم. اوکی، ولی این یه قسمت از دوست داشتنه. یه قسمت از دوست داشتن گفتنه، یعنی من بگم دوستت دارم. مثلا فرض کن بچه‌ای که از پدر مادرش نشنیده اصلا من دوستت دارم، بابا دوستت دارم، مادر دوستت دارم. خب این همون، ببین ما وقتی یه بچهای اونجوری تربیت میکنیم که مرد گریه نمیکنه باید قوی باشی، خب این بیچاره چیکار کنه؟ یاد نگرفته ابراز آره احساساتو. دقیقا. چیزی که همینه که تو توقع نباید داشته باشی که به کسی که آموزش ندادی کاری رو بکنه که یاد نگرفته. آره واقعا، خب یاد نداره. وقتی یاد نگرفته ابراز احساساتو، نمیتونه به یکی دیگه ابراز احساسات کنه. آره خیلی سخته واقعا. و خب اینو تو اصلا نمیتونه، حالا باز از این جنبه به این قضیه نگاه کنم، مثلا یه خانم هیچ وقت نمیتونه، یعنی اصلا خنده داره تو بری به عنوان یک زن بری به پدرت، به مادرت، به خانوادت، خواهرت، بعدت بگی بابا این به من نمیگه دوستت دارم. میگم پاشو پاشو، خوشی زده زیر دلت. آره به خاطری که نمیگه دوستت دارم، خب نمیگه دوستت دارم ولی برات اینه که میخره. بابا آره اینا فرق میکنه با آره، هم بازم انگار دیگه. داره چیز میکنه، یعنی از همون جنبه، حالا بالاخره حتما با دوست داشتن این کارو میکنه، میره یه چیزی میخره فلان اینا. امیدوارم اینجوری باشه. ولی مسئله اینه که گفتگویی شکل نمیگیره بین این مرد و زن. فهمی؟ به تبادل احساساتی اتفاق نمیفته بین دوتا. یعنی فرض کن یه مردی نیست که تو زندگی مردی نیست که به زنش بگه دوستت دارم. به شکل کلامی نمیتونه ارتباط محبت آمیز یا عاشقانه یا نمیدونم اسمشو چی بذاریم، چیزی که از جنس عشق باشه، توش عشق و علاقه باشه، یعنی نمیگه دوستت دارم. خب طبعا زنه ممکنه اول زندگی این کارو بکنه، بگه یه بار، دو بار، 10 بار، 1 سال، 2 سال، ولی بعد دیگه میگه آقا فقط من دارم این کارو میکنم. خسته میشه، اونم نمیگه دیگه. آره دیگه. بعد خب حالا بچه‌هایی که توی خانواده رشد میکنن چی میبینن؟ بین پدر و مادرشون تنها گفتگویی که شکل میگیره در مورد خرج خونه است. چی بخریم، چی نخریم، چی بپوشیم، بریم خونه داداشم، بریم خونه خواهرم، بریم خونه پدرم. و حالا خونه پدر، خاله و عمو، دایم که به همین وضعیته آره دیگه. باز سوال سمیه هم تازه ممکنه چیز بابا آره. تو دوست داری یا مامان تو. برگردین اپیزود قبلی رو اگه ندیدین ببینین. باز اون سوالی که حالا بابا تو دوست داری یا مامان تو، بعد اصلا بچه داره فکر میکنه دوست داشتن یعنی چی، چون ندیده چیزی، آره درست. نشنیده چیزی. درست. میدونی، چون خریده، حالا هرچی مثلا پدرش بخره با خودش بیاره، از جنبه وظیفه مردانه بابا به بچه بهش نگاه میکنه. یعنی میگه بابای من وظیفشه که مثلا اینو بخره بیاره خونه، غذا میخره، میوه میخره، مثلا برای مامانم لباس میخره یا ما رو میبره بیرون لباس میخریم. اینو در واقع از جنبه عشق و محبت نگاه نمیکنه، همه رو از جنبه وظیفه مردانه به قضیه نگاه آره میکنه. آره واقعا. در آره. حالی که ابراز احساسات، ابراز عشق و علاقه، به نظرم اگه بیایم بذاریمش توی دسته‌بندی وظیفه چیپ میشه خیلی. به نظرم حال بدی داره. میدونی انگار فقط یه کاری میکنی که یه کار کرده باشی. باید اون، یعنی منظورم که عشق و علاقه، گفتن، حرف زدن مهرآمیز،
بین زن و شوهر، بین هر دو تا آدمی، پدر و پسر، پدر و دختر یا برعکس، یا هر دو تا آدمی که به همدیگه علاقه دارن، چی شد؟ پدر پسر رو با ها، دوست. باید از دل بجوشه. یعنی وظیفه اگه باشه حال خوبی توش نیست، تو هم دریافت نمی‌کنی دیگه اون مهر و آره. علاقه رو از اون کلمه‌ای ولی که وقتی واسه الان باشه. خیلی به نظر من الان خیلی بهتر شد. حداقل ما که میبینیم دور و بر خودمون مهمه این چیزا، احساسات خانوما مهمه، احساسات آقایون مهمه. هنوز قبولم میبینیم که مثلا حرف مرد و زن که میشه مرد قوی تر باید باشه، زن اون جنس ضعیف تر است، یا مرده باید بره بیرون از خونه کار کنه ام. چون وظیفشه، و خانوم بشینه تو خونه مثلا زندگی رو بچرخونه چون وظیفشه. اصلا خط کشی کردن، زن و مرد کردن، دختر و پسر، اصلا این خیلی به نظر من عجیبه. یعنی خیلی دیگه زشت تو دنیای الان با این تکنولوژی و با این همه آگاهی، عجیبه که هنوز ما این چیزا رو میبینیم. اینجا هم هستا. ما به ترک ها به لحاظ فرهنگی از یه چیز خیلی نزدیکیم. خب واقعا یه چیزامون خیلی شبیه همه. انکار نمیکنم یه چیزاشون از ما خیلی بهتره، یک چیزایی از ما خیلی بهتره. خب یعنی ایرانی بودنم هم الان میزنه بالا من. تعصبمون. آره تعصبه، ولی واقعا یه چیزای ما خیلی از ما بهتره. آره، مثلا ارتباط پدرها با بچه‌هاشون، بچه کوچیکا خیلی خوبه. اینجا عالیه. آره. عالیه اصلا ارتباط پدر مادر با بچه هاشون خیلی عالیه. اصلا چیزی که من خودم همیشه برام جای سواله، پارک میریم اینور میریم ببینم چقدر مادر پدرها حوصله دارن. آره. بابا بزن تو دهن بچه دقت گریه میکنه. مثلا من تو لحظه عصبانی میشم میگم وای چقدر این بچه گریه، چقدر مامانش چقدر باباش با حوصله است. اصلا حتی با بچه با صدای بلند حرف نمیزنه. آره، و این که گفتم مثلا ارتباط پدرها با بچه‌هاشون خوبه، ما تو خیابون که راه میریم، پارک میریم یا هر جایی که میریم، مردهای خیلی زیادی رو شما میبینید که کالسکه بچه دستشه، بچه اون تو خوابیده و مادر همراهشون نیست، فقط پدره و بچه، و پدره مثلا بچه رو داره راه میبره، آره یا حالا تو باش سنی وقت هستش که باش وقت میگذرونه. میگذرونه آره. اینا. یه نکته من چند روز پیش داشتم از سوپرمارکت خرید کرده بودم، داشتم برمیگشتم خونه، بعد یه بچه‌ای بود مثلا نزدیک 2 سال و نیم 3 سال فکر میکنم، اینقدر که بتونه راه بره و نیفته زمین. بعد اومده بود تو پارک، این چیزایی هستش نازلای آبی که به صورت اتوماتیک آبو میپاشه ها چمن رو آه. چیز میکنه، بچه‌ه رفت دست به اون زد. داشتم با خودم فکر میکرد، یعنی دیدم که مادره بهش گفتش که میدونی اگر اینو باز کنن آب میاد، در حالی که داشتم اونجا فکر میکردم اگر من بودم احتمالا تو ایران به بچه‌م میگفتم دست نزن کثیفه. هم. م؟ یا خیس میشی. یا حالا آب نمیومد اون موقع، ولی احتمالا من اینو بهش میگفتم بابا دست نزن کثیفه. چرا من این حرفو میزنم بهش؟ میخوام ازش ندم. مراقبت کنم. در واقع مراقبتم اینجوریه که جلوشو میگیرم که آسیب نبینه، ولی اون مادر کاری که اونجا کردی بود که به بچه آموزش داد که این چه کار میکنه، و حالا خیسم بشه بچه آره چه اتفاق همینو میفته. میگم، واقعا یه سری چیزاشون خیلی آره، تو خوبه بعضی چیزا خیلی تو از ما بعضی چیزا، جلوترن. ولی بازم بخوایم تو پله تراز بذاریم ما اینجاییم اینا اینجا. خب خداییش وجه بعضی جا. سنتیشون همچنان هست. حالا تو تنها ترکیه نیستش که این عمدتا تو جوامع سنتی خیلی این مسئله وجود داره. مثلا تو افغانستان واقعا افتضاحه. یعنی افغانستان به شدت جامعه مرد سالاره، الان که دیگه کلا زنا اونا که اه، تفلکات رسما حذف کاملا شدن پشت از در خونه جام. موندن، یعنی نه دانشگاه میرن نه مدرسه، هیچی، آره کلا رفتار بابا. اجتماعی ندارن. تو بازارم من شنیدم که خیلی باید حتما مثلا یه مرد محرمی همراهشون باشه، آره تنها نه این بازار. متاسفانه. آره. امیدوارم تو که جامعه‌های سنتی این خیلی وضعیت بدتره، به خاطری که اه، انگار این الگو که مثلا از زمانی مونده که مردم غارنشین بودن، مرد باید قوی باشه که بتونه از خانوادهش یا آره از زنش یا بچه‌اش حمایت آره کنه. الانم تو میبینی مثلا حالا خیلی جوونا هیکلای اینجوری و فلان و اینا، این جلب توجه میکنه قطعا، حتما برای خانم ها، برای
جذابه که مثلا این مرد اینجوری هیکلش درشت و اینا باشه، ولی الان دیگه کمتر به اون جنبه توی جامعه توجه میکنن. شما هر چقدر هم هیکل درشت باشه، گولاخ باشی، ولی معیارهای دیگه هم صد وجود داره. درصد الان یه مقداری این به نظرم باید کمرنگ بشه، یعنی توجه به ذهن بشه، توجه به توانایی‌های روانی، ارتباط برقرار کردن، گفتگو، آره، حرف زدن. حرف زدن خیلی مهمه. آره به نظرم اینا یه مقداری باید بیشتر بهش توجه بشه. کلا از اینکه جامعه ما رو به رشده، با اینکه باید اعتراف کنیم که دولت، رژیم تمام تلاشش رو میکنه که این اتفاق نیفته و جامعه آگاه نباشن، به خودشون نیان. علیرغم تمام این تلاش ها به نظر من مردم موفقی داشتیم. جوون ها بسیار بسیار رو به جلوان، بسیار آگاهن. من تازه ایران بودم، دیدم که یعنی 3 سال بود نیومده بودم. این یه ماهی که ایران بودم اصلا شگفت زده می شدم بعضی جاها. اصلا چقدر عجیب شده همه چی، ایران ماست واقعا. همون جایی که من ترکش کردم رفتم چقدر متفاوته. تو رستوران میری متفاوتن، ام. توی صحبت کردن با همدیگه جوونا متفاوتن. این عالیه واقعا، واقعا خیلی جای خوشحالی داره. امیدوارم همینجوری پیش بره تا کله اینا بخوره به سنگ. اینا نمیخوان ماها حرف بزنیم با هم دیگه، اینا نمیخوان ماها از اون چیزای بدی که اینا برای ما دیکته کردن فاصله بگیریم. آره دقیقا. اینا دوست دارن دخترای ما پستو باشن، تو پستو باشه، پستو نباشن، تو پستو باشن. پسرامونم چماق به دست تو خیابون باشن. آره. نذاریم واقعا این اتفاق بیفته. هر کسی به نوبه خودش به نظرم موظفه که این کارو بکنه. من و تو به عنوان پدر مادر این کار رو سعی کردیم با بچه ها میکنیم. خواهر داریم، برادر داریم. خیلی عجیبه. ها یک چیزی یادم اومد الان گفتی، من یادم یکی از دوستام افتادم موقع که من دبیرستانی بودم. من یه دوستی داشتم، این خیلی از داداشش میترسید. اصلا یک جور عجیب غریبی از برادرش میترسید. اگه یه روزی منو دیدی، سلام من به تو. بعد تعریف میکرد، میگفتش که من توی خونه جلوی داداشم روسری سرم میکنم. بعد من فکر کردم این آدم مذهبیه که مثلا اینجوری. گفتم بابا دیگه مثلا توی قرآن که گفته خانوادت مثلا بابات و داداش تو اینا بهت محرمه. بعد میگفت داداشم مجبورم میکنه جلوی اون روسری سرم کنم. چرا؟ من الان میتونم بفهمم چرا، این الانم نمیتونم حقیقت بفهمم چرا، ولی چون حالا خودم یکم تو جامعه گشتم و خودم زندگی مشترک داشتم اینا، میگم شاید داداش جنسش خراب بوده، نمیدونم. با چیزایی که آدم الان میشنوه و میبینه، آخه هیچ تعریف دیگه ای نداری. تو چرا باید خواهرتو مجبور کنی جلوی تو روسری سرش کنی، جلوی باباش روسری سرش کنه؟ این خیلی عجیبه ها. یعنی آره چی حتی میگم، الانم بر مام تعریف نشده از این اصلا مسئله. خیلی عجیب بود. ببین اگر روسری سرش نمیکرد جلوی باباش و داداشش کتک میخواد. یعنی این میومد تفلک، یه روز زیر چشش کبود بود، یه روز دستش کبود بود. واقعا من نمیفهمم این چرا این آدم اینجوری، اصلا یه آدم وحشی به تمام معنا. بعد الان که داری اینو میگم نکنه اون پسرم بدبخت چه گناهی کرده؟ شاید اونم کودکی همینجوری بوده، به خاطر هر چیزی کتک میخورده. خواهره چون ازش خیلی کوچیک‌تر بود، مثلا ام. انقدر به اون زور گفته شده، اونو تحت فشار گذاشتن که اون اینجوری زده بیرون اون حرف رفتار که ازش انتظار میرفته. سلطانت. بچه من یه چیزی تو بگم. من الان دارم با شما حرف میزنم، با کاظم حرف میزنم، با بچه ها حرف میزنم. همین جور که دارم حرف میزنم در لحظه فراموش میکنم چی میخواستم بگم. الانم از اون لحظه ها بود. فراموشه. امیدوارم که لپ کلام رسونده باشم. آره. خلاصه که حتما به اون خیلی سخت، اگر نه آدم عادی که نباید اینجوری باشه دیگه. خب باید قبول کنیم که اون چی که تو جامعه داریم میبینیم، هر چی که باشه حاصل، من خیلی از کلمه تربیت نمیخوام استفاده کنم، ولی گاهی اوقات واقعا مجبوریم، حاصل تربیت یا آموخته های نسل قبل دیگه. آره. یعنی اون چیزی که من هستم
بخش بزرگیش چیزی که پدرم مادرم به من یاد دادن، یه قسمتی هم من از جامعه گرفتم و اون چیزی که پدر مادر من یاد گرفتن بخش بزرگیش چیزی که اون از پدر مادر خودشون یاد گرفتن باز آره. بخشی از جامعه. بنابراین هر چی که ما داریم میبینیم یه قسمت خیلی بزرگیش سنته. یعنی این که تو داری میگی مثلا این برادره خواهرشو مجبور میکنه تو خونه باید روسری بپوشی. خب لباس آستین بلند آره روسری. باید ببینی مثلا اون خب برادره وقتی بچه بوده که این چیزها رو نمیدونسته، یعنی کسی تو ذهنش این نیستش که به دنیا که میاد به 1 سال 2 سال 3 سال که میرسه که همچین قانونی تو ذهنش نیست. هم. درست؟ این از بیرون بهش دیکته میشه، یعنی پدره بهش میگه تو مردی باید مراقب خواهرت باشی. اولا اینکه مراقب خواهرت باید باشی، مراقب مادرت باشی. یعنی چی؟ یعنی اونا نیاز به مراقبت تو دارن، ضعیفن. اولا اونا ضعیفن. حالا درسته حمایت باید بکنی ولی حمایت با مراقبت فرق میکنه به نظر من. خب اول اینکه تو داری به پسرت میگی که مادرت و خواهرت ضعیفن، باید مراقب اونا باشی. هم. یک. دو، تو قوی هستی، تو مردی، تو یک چی میگم بهش قلمرویی داری که تو قلمرو تو حاکمی، هم. تو میگی که چی کار باید بکنن. من که نیستم، تو مرد خونه ای. مرد خونه، خب این به مرد خونه یعنی چی؟ بابایه. به بابای نگاه کن، بابای تو خونه چیکار میکنه؟ زن پاشه چایی بریز، دختر مثلا جورابای منو بشور. وای من خیلی چای میریختم. آره موتور زیر پات بودمش. اصلا موتور یعنی دیگه هم بالا میشتم گفتن صدف موتور زیر پاته یه سینی چای بریز بیار. آره بعد ما هم زیاد بودیم دیگه، یک دو تا چای نبود 20 آب که 6 تا و 2 تا 8 تا 8 تا چای بریز بیار. آره بعد علیرضا هم که وقتی بود که علی دیگه که اصلا اون نان استاپ چای به میخورد. سماور بسته علی. آره. خب این از پدرش چی دیده؟ تو خونه پدره میشینه و میگه تو این کار بکن، تو این کار بکن، تو این کار بکن. همه در خدمت پدره بودن دیگه. بنابراین برادرم اینجوری به نظرش میرسه که خب منم باید همینجوری باشم، یعنی منم باید بشینم هر چی من گفتم جنس ضعیف که میشه در واقع خانوما باید به حرف من گوش کنن. آره. پس خواهرت من بهت میگم تو اینجوری باید لباس بپوشی، من میگم تو این لباس رو نباید بپوشی، اینجوری باید بشی، با این دوستت نباش، از این کوچه نرو، فلان کارو بکن، این کارو نکن، اون کارو نکن، تو کوچه حتما چادر بپوش یا کفش پاشنه بلند نپوش، یواش راه برو، اینجوری باش. آره. اینا حالا چیزا. چیز جالب داشتی میگفتی پدر مادرمون، اه، من فکر میکنم که ماها خیلی هم دوست نداریم شبیه مام بابامون باشیم، واقعا همه تلاشمون رو میکنیم شبیه اونا نه نباشیم. دوست خب نداریم اصلا آره. واقعا. حالا میشیم بعضی وقتا میشیم دست خودمون نیست، ولی اتفاق میفته. آره ما هممون دوست علیرغم که دوست نداریم شبیه پدر مادرمون باشیم ولی یه سری خصلت‌ها رو ازشون گرفتیم و معمولا هم خصلت‌های بد رو میگیریم، نمیدونم برای چی. نه اینجوری که نیست واقعا. اوه. نه من باید موافق نیستم که معمولا خصلتای بدو میگیریم. نه اینجوری واقعا اینجوری آخه نیست. وقتی تو دوست نداری شبیه مامان بابات نباشی، یعنی که اون وقتی برمیگردی به خودت میبینی اه شبیه شدم، اون خصلت بده رو گرفتی، اون خصلت خوبه رو که مشکل نداری باش که. خب تو اون چون خصلت بده رو دوست نداری شبیه باشی. خب نه درسته این فکر میکنم یک قاعده روانشناسی وجود داره که تو اتفاقای بد بیشتر تو ذهنت میمونه تا اتفاقای خوب. خب حالا من بذار یه چیزی بگم این وسط. من یه چیزی بگو این تصمیم وسط. گرفتم اون چیزایی که گوش میکنم میبینم و به نظرم چیز خوبی میاد بهتون بگم، شما هم شاید دوست داشته باشید برید ببینید. یکی از چیزهای خیلی خوبی که من اینجا به خاطر خب اینترنت که دسترس تره، راحت تره، ساکت باش داریم ویدیو میگیریم، دکمه الان. بعد پادکست گوش کردن بوده و یکی از بهترین پادکست هایی که من باهاش آشنا شدم پادکست اکوتوپیاست. اکوتوپیا خیلی پادکست خوبیه بچه‌ها. اکوتوبیا آره هم که خرگوش اسمش داره، یه خرگوش پلیس میخواد بشه تو شهر نه زوتوپیا. اون زوتوپیاست. اکوتوپیا در واقع تشکیل شده از 2 تا کلمه است. اکو که مخفف کلمه اکونومیکه و توپیام در واقع آرمان شهره. یعنی این ترکیب و اساس پادکست بر مسائل اقتصادیه، منتها به خاطر اینکه اقتصاد بخش بزرگیش از رفتار اجتماعی انسان‌ها شکل میگیره، تو این پادکست در مورد خیلی چیزا صحبت میکنن.
صفحه اینستاگرام هم داره. من انتهای ویدیو اگر دوست داشته باشید توی کامنت ها آدرس ها رو میذارم، میتونید برید اونجا هم اینستاگرام رو فالو بکنید. کلی مطلب برای یاد گرفتن داره و واقعا پادکست بی‌نظیری. واقعا من خیلی چیزها از اون یاد گرفتم. واقعا خب آره. gerçekten از کجا رسیدیم به اینجا؟ در از مورد اونجا داشتیم در مورد چیزی صحبت میکردیم. یادم میبینه رفت. مامان بابا داشتیم سوال کرد، میدونی که من میگن زن شوهر بعد از یه مدتی شبیه هم میشه، اینجوریه. آره تاثیر گذاشته بود، در لحظه یادش میره. آره یادم رفت در مورد بابا چیزی داشتیم صحبت. راجع به چیز حرف میزدیم دیگه، ماها دوست نداریم شبیه مامان بابامون باشیم ولی میشیم. در مورد اتفاقای بد صحبت میکردیم، در مورد اینکه اتفاقهای بد بیشتر در خاطر ما میمونه تا اتفاقهای خوب. یه قسمتی داره کوتوپیا در مورد همین صحبت میکنه و میگه که مثلا اگر شما بهت 1,000,000 تومن بدن، خب خیلی خوشحال میشی، ولی اگه 10 تومن ازت بگیرن خیلی بیشتر ناراحت میشی. آره منجوره. خب این همینه، داستانش همینه که ما مثلا تو میگی من احساس میکنم که اخلاقای بد بیشتری گرفتم تا اخلاقای خوب، ولی واقعا اینجوری نیست. به نظر من اینجوری نیست. تقریبا برای همه آدما اینجوریه، مگه که واقعا مثلا تو خانواده‌ای رشد کرده باشی که درصد رفتارهای بدشون خیلی بزرگتر از رفتارهای خوبشون باشه، ولی واقعا اینجوری نیست به نظر من. بنابراین تو موقعی که داری خودتو قضاوت میکنی، نکات منفی خودت بیشتر به چشم میاد آره تا نکات مثبتت. آره. تو همونطوری شهرم هم اینجوری، آدم وقتی میره جلو آینه اون زشتیاشو آفرین. بیشتر میبینه آره در مثلا خودش. حالا من که چشات زیبام قشنگ، ولی ابروات قشنگ، حالا دماغت یکم یا کجه یکم بزرگ، یا مثلا لبات یکم اینجوری اونجوریه، تو اونو میبینی، تمرکزت رو اون قسمت. اون قسمت تازه ممکن زشتم نباشه آره. بر اساس اون چیزی که تو ذهن توی شاید خیلی قشنگ نباشه. من که قشنگم، اصلا شما غیر از حرف این نداری. زیبارو. بله بفرمایید. ما امروز مهمون داریم، اصل خانم با دوستش. آره چی بگم، چی دوست داری بگم؟ زیدت. معرفی میکنم، اصل کوزی. خب سلام بدین دیگه. Merhaba, Merhaba, ismim Nesale. ismim Kuzey. Öyle. Ya, فقط خواستم سلام بدیم. خوشحالی الان؟ خوشحالی؟ باش. بای بای. خیلی بچه خوبیه کوزی، دوست اصله، دوست پسرشه. خوشحال شدی؟ خوشحال شد. دوران جوانی. خب آره داشتم در مورد نکات منفی مثبت. ما همیشه تمرکزمون رو نکات منفی زندگیمونه، یعنی بیشتر به اونا توجه میکنیم. و مثلا حالا تو قسمت مذهبی ها که نگاه بکنی، شکرگزاری که میگن، بازم ما شکرگزاری به خاطر چیزایی که داریمه، یعنی بازم اون قسمت های منفی انگار دوست نداریم بهش توجه کنیم، انگار یه جورایی اونا رو فیلتر میکنیم. ولی زندگی همینه و ما نه، خصلت‌های خوب و بد هر دو رو از پدر مادرمون میگیریم. یکم اگه منصفانه به قضیه نگاه بکنیم، فکر میکنم قسمت‌های خوبی هم که از پدر مادر رو گرفتیم. هر چقدر که پدر مادر، نمیگم هر چقدر بد باشن، راجع به حتما یه این چیزی. نگو، میخوایم راجع به این یه برنامه کامل آره بسازیم ولی این، به چون نظرم من خیلی حرف دارم در این زمینه. به نظرم هر آدمی هر چقدر هم بد باشه، تو وجودش اون چیزای خوبی هست که آدم بتونه یاد بگیره و به همین علته که آدما رو نمیشه خط کشی کرد که آدمای بد و آدمای خوب. آره به واقعا. نظرم اینجوری میاد. آره. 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 تمومش کنیم این اپیزودو که دکمه خانم داره از اون گوشه آره الان منتظرم. میپره وسط، داغون میکنم. من چیزی مونده که بخوای بگی؟ نه اینا رو گفتم، اغلب چیزا رو گفتم. تا کاظم پیدا میکنه که چی میخواد بگه. بچه ها یه چیزی میخواستم بگم که گفتم خیلی خوشحالیم که ما رو نگاه میکنین. ممنونم ازتون. اگه دوست دارین، عشقتونه، حال میکنین، ما رو سابسکرایب کنین که ویدیوامون به بقیه هم نشون داده بشه. لایک کنین. اگر چیزی هست که احساس میکنین باید به همون بگین، حتما بگین. دریغ نکنین ازمون.
نظرهای شما، حرفای شما خیلی خیلی کمک میکنه. خب ما تازه کاریم، تازه شروع کردیم، تو این فضا نبودیم، یکم به خاطر حال خودمون تصمیم گرفتیم که شروع کنیم، آره یکم هم دوست داریم با شما صحبت کنیم، یکم هم غریبی و غربت باعث میشه. خوشحالیم که با هم گفتگو میکنیم و خوشحالتر میشیم اگر شما هم به ما بگین اگه چیزی هست، اگه ما حرف اشتباهی میزنیم، اگر جایی خطایی وجود داره به ما بگین، اصلا ایراد نداره. میدونم که کامل نیستیم، 100% اشتباه زیاد داریم. شما به ما بگین، خیلی خوشحال میشم. سابسکرایب کنین، لایک کنین، کامنت بذارین. آره این که گفتی عزیز که الان دیگه پیش ما نیست، یه ضرب المثلی داشت میگفتش که دوست میگه بذار بگم، دشمن میگه بذار به کام دلم بشه. خب منظورش چی بود؟ که دوست میگه بذار نقصی که تو دوستم میبینم و بهش بگم، دشمن میگه بذار عیب نداره این نقصه باشه، میخوره زمین، من خوشحال میشم. بنابراین هر چی که فکر میکنین واقعا بگید، این باعث شکل گرفتن گفتگو میشه. یعنی من حرف میزنم، شما صحبت میکنید، من میشنوم و این باعث میشه که ما اولا که تجربه هامون رو با همدیگه تقسیم میکنیم. من هیچ که دردی که کشیدم تجربهشو میگم، آقا من این درد رو کشیدم، این تجربه منه. شما همینو میگی، ممکنه اصلا تجربه من اشتباه باشه، میگی آقا کاظم تو حرفت کاملا اشتباهه، اصلا اینجوری که تو میگی نیست. آره من حرف شما رو باید بشنوم. اگه به خودم علاقمندم، اگه به دوستی که شکل گرفته، به ارتباطی که بین من و شما شکل گرفته، به ارتباطی که بین ما و شما شکل گرفته علاقمندم، دوست دارم این ادامه پیدا بکنه، به عنوان یه دوست صمیمی از شما میخوام که این هر چی که احساس میکنید، چه خوبه چه اشتباهه، به ما حتما بگید. این به ما کمک میکنه که قدم‌های بعدی، برنامه‌های بعدی، اپیزودهای بعدی رو بهتر اجرا بکنیم و این بهتر شدنه میدونی این مثل چیز میمونه، مثل که به تدریج تو داری از یک کوهی بالا میری، به یه افق بزرگتری دست پیدا میکنی. درسته. رشد همینه دیگه. آره. رشد با حرف زدن، با یاد گرفتن، با فهمیدن، با درد کشیدن اتفاق آره. میفته. یا مثلا اگر چیزی، موضوعی وجود داره که تا حالا نتونستین با کسی راجبش حرف بزنین، به هر دلیلی، میتونین بهمون پیام بدین، ما راجب اون موضوع حرف بزنیم با هم آره دیگه. مشکلاتی که پیش آورده یا خوبیایی که از اون اتفاق افتاده، به ما بگین که راجبش با هم دیگه صحبت کنیم. خیلی خیلی خوبه. من خیلی احساس نزدیکی میکنم. بچه‌هایی که منو میشناسن، دوستام که منو میشناسن، اخلاق منو میدونن. من دلم میخواست الان همتون اینجا باشین، همتون بشینین روبروی ما، با همدیگه حرف بزنیم، گفتگو کنیم، صحبت کنیم. خیلی خوب میشد. حیف که نیستین، درسته اونورین ولی عیبی نداره. آره آره این خوبه. حالا اگر چیزی هستش که نمیخواید به عنوان کامنت پایین ویدیو بنویسید، دوست ندارید مثلا با اسم شما اونجا باشه، روی اینستاگرام هم میتونم به صورت آره خصوصی آره پیام بفرستن. آره اینو بفرستید و بگید اگر چیزی هستش که فکر میکنید اینقدر مهم هستش که مثلا برای برنامه بعدی ما اون رو در موردش صحبت بکنیم که تجربه خودمونه بگیم. چون من روانشناس نیستم، من اصلا اطلاعاتی توی زمین ندارم، فقط اصلا مگه اون چند نفر از آدمای روانشناسن؟ زندگی واقعیه، ما باید از واقعیت ها بگیم. آره اگه چیزی هست که فکر میکنید اینقدر مهم هستش که بیایم در موردش با همدیگه گفتگو بکنیم، اینجوری بگم فکر کنم بهتره، در موردش با گفتگو کنیم، به ما بگید تا در مورد اون حرف بزنیم، فکر کنیم، یه هفته وقت بذاریم. من فکر کنم صدف شما میتونید حرفاتون، اون چیزی که میخواید رو بگید، بفرستید به صورت پیام یا کامنت کنید. کامنت خیلی باحاله. میدونید مثل این میمونه که تو یه حرفی میزنی تو تاریکی، بعد یه نفر جواب میده بهت. فکر کن مثلا وسط یه بیابون تاریکی یه داد میزنی، یکی جوابتو میده. آره چه خیلی خیلی باحاله، حال خوبی خیلی داره. حال خوب. ویدیو قبلی دیدی دیگه، اصلا احسان خودش شوخی کرده بود ولی نعمت کلی حرف نوشته بود، کلی چیز گفته بود. انگار میدونی اون 5 6 خطی که نعمت نوشته بود، انگار یه آدمیه که یکی داره یه حرفایی میزنه که مثلا منم بهش فکر کردم، یک دردایی داره میگه که ما هم کشیدیم. آره آره نعمت یکی از دوستای خیلی خوب ما، اهل افغانستانه، بچه خیلی هنرمند و باحالیه و چیزی که اونجا گفته بود
مثل این بود که آقا منم تو خانوادم همین دردی که تو داری میگی پدرت دوست داری یا مادرت و فشاری که بهت اومده منم اونجا کشیدم. آره دقیقا. الان امیدوارم که هیچ کس هیچ دردی نکشه، ولی من فکر میکنم نعمت اگر این برنامه رو هم ببینه دوباره باز کلی حرف برای گفتن داره و این که ما این حرفا رو یه روز میزنیم. بیاریمش اینجا میشونیمش حرفاش آره بزنه. آره حتما نعمت رو میاریم بشینه با ما حرف بزنه، چون نعمت خیلی بچه کتابخونیه، به شدت مطلعه و مثلا این من خیلی امیدوارم که این اتفاق بیفته. حالا کلا ما شانس آوردیم، ما بچه ها اینجا انصافا دوستای خیلی خوبی داریم، آره دوستای زیاد خوبی داریم، مرسده، فرزاد، آره اونا که ما نعمت، هم آیدین، ساره، بچه های زیادی هن که اینجا خوبه. اینجوری که میگی وای الان اون میگه چه من نگفته، اون که میگه من نگفته. همه به خدا همه. آره عزیز امروز 2 بار صحبتش شد. مثلا ما خب چند تا نوه داشت دیگه، مثلا 3 تا ما بودیم، خاله بود و اینا. بعد جمع که میشدیم مثلا فرض کن روز تعطیل رفتیم خونه عزیز ناهار درست میکرد عزیز، بعد مثلا از یکی از نوه‌هاش که تعریف میکرد، بعد میگفت با خودش اینجوری فکر میکرد که نکنه مثلا اون یکی دیگه ناراحت شه، تو هم مادر خوبی، نه تو هم ماشاءالله تو خوبی. از همه شروع میکرد تعریف کردن. آره خب اینجوری نیست اگر که حالا ما اسم مثلا نعمت رو میاریم، فرزاد، مرسده، نمیدونم آیدین، ساره، فرنوش، این بچه‌ها که میگم اگه اسم سامان بود، الان سامان ناراحت میشه. اگه اسم بقیه رو نمیگیم معنیش این نیستش که مثلا دوستشون نداریم، تو ذهنمون نیستن، نه خب نمیشه واقعا. اگه با تشکر بکنی تیتراژ یه فیلم آره. میشه که 4 البته ساعت ما همینا تیتراژ میشه. دوستامون اینجا همینون دیگه، به غیر از حالا بقیه. آره خیلی خیلی خوشحال شدم. دوباره خواهش میکنم ما رو سابسکرایب کنین. آره البته که دوست دارین ها، مثلا این جمله زیاد حال نمیکنم باش. کی خب سابسکرایب کنین. آره اگه حال ببین این میکنین، یه جوری خوشم نمیاد به یکی بگم یه کاری بکنه. اگه آره دوست دارین فدای سرتونم، اگه دوست نداشتین بشنوین ما رو. آره خب این که سابسکرایب کنن باعث میشه که این آدمای بیشتری بتونن با ما ارتباط بگیرن، ما با آدمای بیشتری بتونیم ارتباط بگیریم. میدونی آره مثل چی میمونه؟ مثل این میمونه که مثلا تو رفتی یه جای غذای خوبی خوردی، میگم مثلا فلان رستوران خیلی غذاش خوبه، میتونی نگی اینو، ولی اگه بگی در واقع هم دوستت میره اونجا یه لذتی رو میبره، هم اون کسی که اونجا داره کار میکنه میبینه که مثلا یه نفری تازه اومده و از چیزی که من درست کردم با عشق با محبت گذاشتم جلوش، داره میخوره لذت میبره. آره اینجوریه. پس سابسکرایب کنین. آره سابسکرایب کن. و دوستان من عمیقا معتقدم که گفتگو کردن تنها راه حل مشکلاته. من این احساس واقعی خودمه و تمام تلاشم این بوده که سعی کنم با حرف زدن مسائل حل کنم، حداقل تلاش کنم که حل کنم. اگه حل نمیشه، چون فکر میکنم وقتی شما حرف میزنید در واقع یک کانالی میزنید از ذهن خودتون به ذهن مخاطبتون و این باعث میشه که 2 نفر بخوان یک مسئله رو حل کنن و 2 تا ذهن حتما بهتر میتونن مسئله رو حل کنن تا بله یک ذهن. بنابراین اینجوری به نظر من با حرف زدن سعی کنیم این کارو بکنیم. همینو بس دیگه. آره دیگه تموم شد این برنامه و منتظر شما هستیم شاد ببینیم. باشید، خوشحال باشید، پولدار باشید، عشق و حال به راه، آره ستاره بچینی. خداحافظ. هر وقت روز که این برنامه رو میبینید روز و شبتون خیر باشه. همینو بس. همینو بس.